بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و وقت بخیر و تمام شما شاگردای عزیز، خوش آمدین به یکی دیگر از درس های جغرافی صنف 12 با ما استاد عثمان شیرزاد. امید است تا پایان ما را همراهی کنین. قرار وعده امروز در مورد زبان های مهم جهان صحبت میکنیم، یعنی در مورد فصل ششم جغرافی صنف 12 که در مورد ادیان جهان و زبان های جهان صحبت کردم. در مورد ادیان جهان در درس قبلی براتون گفتم، امروز در مورد زبان‌های عمده جهان بر شما میگم. شما میتونید در درس امروزی با ما باشین تا آخر و موضوعاتی که من خدمت شما ارائه میکنم تا آخر با ما همراه باشین، چون زبان یکی از فصل زبان‌ها و درس زبان‌ها یکی از فصل‌های عمده جغرافی صنف 12 هست. ما از این سبب و خیلی موضوعاتش مهم هست، از این سبب ما این موضوعات را به دو لکچر تقسیم بندی کردیم، یک مقدارش در این لکچر میگیم و یک مقدارش در لکچر بعدی، تا اینکه باشه همه مسائل کاور شوه و شما بدانین در موردش. موضوعاتی را که ما امروز در مورد زبان‌ها صحبت می‌کنیم، در مورد زبان‌های مهم جهان صحبت می‌کنیم، در مورد زبان عربی صحبت می‌کنیم، در مورد زبان انگلیسی صحبت می‌کنیم، در مورد زبان لاتینی صحبت می‌کنیم. میمانه زبان‌های جرمنی، زبان چینایی، ژاپنی، اندونزیایی، زبان بالتیکی، لیتوانی و سلووایی، زبان هندی و اردو که در درس بعد صحبت می‌کنیم. امروز قسمی که براتون گفتم در مورد زبان‌های مهم جهان صحبت می‌کنیم. اول خوشدارم شروع کنم درس را از تعریف زبان. زبان عبارت از سیستم سمبولیک صوتی اکتسابی قراردادی است که انسان‌ها به وسیله آن تجارب خود را نه تنها با یکدیگر تبادله می‌کنند، بلکه به نسل‌های دیگر همچنان انتقال می‌دهند. با عبارت دیگر و عبارت ساده‌تر بگوییم، وسیله افهام و تفهیم بین انسان‌ها را زبان تشکیل می‌دهد. و یا هم زبان سیستم افهام و تفهیم و علایم است که به عنوان وسیله کسب معرفت، معاشرت و تفاهم افکار به کار می رود. در پروسه کار و فعالیت روزانه انسان ها ما شدیداً به تکلم و استفاده از زبان و سخن گفتن ضرورت داریم. در جهان زبان ها خانواده های زبانی متعددی وجود دارند. خانواده زبان های جهان به چند بخش عمده تقسیم بندی میشه که یکی زبان های اندو اروپایی هست، دیگر زبان های نیگرویی هست، زبان های حامی و سامی هست که بیشتر در مورد هر کدامش به شما تشریح میکنم تا پایان با ما باشین. اول بزرگترین و فصیح‌ترین گروه زبانی دنیا رو بر شما تشریح میکنم که زبان های اندو اروپایی هست. این زبان به شاخه های مختلف تقسیم بندی شده: شاخه لاتین، هلنیک، بالتیک، سلاویک، جرمانیک و ارمنی و اندو آریایی تقسیم بندی شده است. زبان دوم، شاخه دوم زبان ها، زبان نیگرویی است که شامل دو زبان سودانی و زبان بانتو میشه. زبان سودانی بیشتر در جنوب سودان، در جمهوری چاد، در جمهوری نایجیر، در کشورهای استوایی آفریقا هنوز هم افرادی هستند که با این زبان تکلم میکنن. زبان بانتو بخش دوم از زبان نیگرویی هست که در حوزه های کانگو، زامبیا و انگولا مردم با او صحبت میکنند. نوع سوم زبان ها زبان های حامی و سامی هست که در کشورهای عربی و شمال افریقا اکثریت مردم با این زبان ها تکلم دارند. زبان سامی در شبه جزیره عربستان، جمهوری عربی مصر، لیبیا، الجزایر، مالی و مراکش مروج است و زبان حامی هم در شبه جزیره در حبشه، در الجزایر، در نایجیریا، در بخشی از و در میان بخشی از مردم سنگال مورد استفاده قرار می گیرم. نوع چهارم زبان ها که من براتون پیشتر یاد نکردم، زبان های التایی و اورالی هست که این زبان ها هم به 5 زبان دیگه تقسیم بندی میشه. یکی فن هست که مردم آلپ، فنلند، اوستایک و شمال روسیه اروپایی به اونا به این زبان تکلم دارند. دوم زبان ترکیه است که در بین مردم ترکیه، ازبکستان، قزاقستان، اویغورستان چین، ایران و افغانستان و قسمان در عراق و ترکمنستان مردم با او تکلم میکنند. زبان منگولیایی نوع سیوم از زبانهای التایی اورالی هست که در حوزه منگولیا یا مغولستان و در شمال چین مردم با او صحبت میکنند.
زبان توگوز هم در شمال سایبریا به خصوص در مناطق تایگا و تندرا بیشتر مروج است و پنجمین قسمت از زبان ها زبان ژاپنی و کوریایی هست که در این زبان هم مربوط زبان های التایی و اورالی هست که زبان ژاپن که زبان ژاپنی و کوریایی بیشتر در جزایر ژاپن و شبه جزیره کوریا مردم با او تکلم میکنند. در این قسمت همچنان این موارد را براتون گفتم. در این قسمت همچنان زبانهای دیگه وجود داره که زبان مالیزیایی و پولینیزیایی یاد میکنن و که بیشتر در جزایر جاوا، سوماترا، در قسمتی از کمبودیا و جزایر بورنیو بیشتر رواج داره. نو دیگه زبان هایی که همچنان در جهان هست زبان اصلی و بومی مردم آمریکا هست که در حوزه آمازون بیشتر مروج است، همچنان زبان دراویدی که در جنوب هند بیشتر هست، در قسمت های سریلانکا مروج است، زبان چینی به حیث بزرگترین گروپ زبانی است که در قسمت های چین بیشتر مروج هست. این از جمله زبان هایی است که در مناطق متفاوت وجود داره. همو باید یادآور شم که زبان ماندرین یکی از معروف ترین زبان های آسیای شرقی است که یک بر 5 حصه مردم جهان یعنی در حدود 853 میلیون نفر چینایی و در مجموع تقریبا 1 میلیارد و 213 هزار نفر در جهان به این زبان تکلم دارند. اما زبان انگلیسی شاخه که شاخه از زبان های اندو اروپایی است امروز بیشترین مردم با او آشنایی دارند و بیشترین مردم با او تکلم دارند و زبان رسمی بیشتر از 49 کشور جهان را تشکیل می دهد. در پهلوی از این زبان عربی که شاخه از زبانهای سامی است در بیشتر از 22 کشور جهان زبان رسمی شان هست و مردم با او بلدیت دارند. قابل یادآوری است که حدود گسترش زبانها با حدود سیاسی مطابقت ندارند و ممکن است در یک مملکت چند لسان مروج باشد و مردم از او استفاده کنند. اما تمام افراد مملکت که در یک حدود سیاسی یا یک در کشور زندگی میکنند خود را منصوب به یک واحد می دانند و با او افتخار می کنند. بگونی مثال در افغانستان بیش از 30 زبان و لهجه وجود دارد، اما همه افغان ها به نام افغان یاد می شن و دو لسان رسمی دری و پشتو در این کشور وجود دارد و اکثریت مردمی مثل ازبک ها، ترکمن ها، بلوچ ها، پشهی ها، نورستانی ها، پامیری ها، گجراتی ها همچنان وجود دارد که در پهلوی استفاده از زبان های مادری خودشان به زبان دری و پشتو همچنان تکلم می کنند. در عموم می توانیم بگیم که زبان های بین المللی که در سازمان ملل متحد بیشتر مورد استفاده قرار می گیره زبان انگلیسی، فرانسوی، آلمانی، عربی، روسی، چینایی و اسپانیایی هست. شاخه زبان های اندو اروپایی را اگر بخواهیم بر شما تشریح کنم، زبان های اندو اروپایی به بخش های متفاوت تقسیم بندی میشه. زبان ایتالیکی، زبان هلنیک، زبان سلافیک، زبان سلتیک، زبان ارمنی، زبان بالتیک. در این قسمت دوباره تقسیم بندی های متفاوتی وجود داره و زبان ها به بخش های متفاوت تقسیم بندی شده که شما میتونید در موردش در صفحه 146 جغرافی صنف 12 همتان ببینید و ممکن هست در کنکور هم از این سوال بیاید. یکی از زبان‌های مهم جهان زبان عربی هست که به دو بخش زبان‌های حامی و سامی تقسیم بندی شده که زبان حامیش در کشورهای مثل مصر، مراکش، لیبیا، الجزایر، مالی، اردن، سوریه، عربستان، عراق، عمان، فلسطین، قطر، کویت، لبنان، بحرین، یمن مورد استفاده قرار میگیره و زبان سامی هم در کشورهای سنگال، نایجیر، حبشه، کومورو، سومال، سودان، چاد، جیبوتی، تونس و الجزایر مورد استفاده قرار میگیره. زبان اصلی قرآن عظیم الشان هم زبان عربی هست که برای مسلمانان این زبان خیلی با اهمیت هست و چون حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در شبه جزیره عرب به دنیا آمده بود و به زبان عربی تکلم میگه، به همین سبب این زبان از ارجحیت والای بین مردم مسلمان برخوردار هست. به این ترتیب زبان عربی در تمام نقاط جهان اسلام
جایگزین زبانهای محلی شده و بیشتر از این زبان استفاده صورت میگیره در پهلوی که زبانهای خودشان استفاده میکنند و بیشتر کارهایی را که مسلمان ها همچنان انجام دادن در سطح جهان چی در مضامین کیمیا، ریاضی، بیولوژی، جغرافیا، طب و دواسازی بوده همش به زبان عربی نوشته شده و استفاده از این زبان درش صورت گرفته و اصطلاحات بسیاری در کشفیاتی که صورت گرفته از زبان عربی است و بیشتر حتی ای که در امروزه بیشتر از اصطلاحات عربی در آموزه های درسی استفاده میشه. مثلا بیشتر در اصطلاحات فرانسوی، ایتالیایی و اسپانیایی رواج داره که از الفاظ عربی استفاده کنند. باید یادآور شوم که از جمله 22 کشور جهان که زبان رسمیشان زبان عربی است، 10 کشورش در آفریقایی هست و 12 کشورش هم آسیایی هست. بیشتر ذکر کرده بودم براتون که کدام کشورهای آفریقایی زبانهای رسمیشان عربی است و کدام کشورهای آسیایی. در مورد زبان انگلیسی صحبت میکنیم. قبلا براتون گفته بودم که یک از خانواده های مهم زبان ها خانواده ایندو اروپایی هست که به زبان تقسیم شده به زبان ایتالیک، هلیک، سلاویک، آلبانی، سلتیک، جرمنیک، آرمنی، بالتیک و آریک. در این میان زبان جرمنی که یکی از شاخه های زبان ایندو اروپایی هست تقسیم شده به 3 بخش: زبان جرمنی غربی، جرمنی شرقی و جرمنی شمالی. جرمنی غربی به دو قسمت جرمنی سلفی و جرمنی اولیایی تقسیم بندی شده که جرمنی سلفی به زبانهای هالند، فلمن، ساکس، انگلو ساکسون و فرزی تقسیم بندی شده. در این میان انگلو ساکسون که ریشهش برمیگرده به زبان ایندو اروپایی زبان چی هست؟ زبان انگلیسی هست که امروزه در سطح جهان بیشتر مردم استفاده میکنند. انگلو ساکسون ها تا فتح نورماندی های فرانسه یعنی از سال 500 الا 1066 میلادی قدیمی ترین لسان مروج در انگلند بود و هنوز هم هست که زبان انگلیسی هست. این زبان خلاصه از توتانی ها یعنی که خیلی شکل مشکل و مرکب از چند لهجه بود هست و ریشه اصلی زبان انگلیسی زبان توتانی هست. بعد از اینکه انگلند توسط نورماندی ها که زبان فرانسوی داشتن فتح شد در سال 1250 میلادی هر دو زبان انگلیسی و فرانسوی در انگلند استعمال می شد. بعدا به اثر اختلاط این دو لسان زبان دیگری به نام زبان انگلیسی تشکیل شد که بنابراین می تونیم بگیم که زبان انگلیسی زبانی است مرکب از زبان توتانی یا انگلیسی سابقه، زبان لاتینی و زبان فرانسوی یا زبان نورماندی ها. با آن هم زبان انگلیسی از نظر ویژگی های عمومی ساختمان گرامری تماماً توتانی شمرده می شه. تغییر عمده جدیدی که اخیرا در زبان انگلیسی آمده عبارت از داخل شدن و انحلال کلمات خارجی در این زبان است که تابع پیشرفت و علوم معاصر بوده و یک دسته زیادی از کلمات به این زبان افزوده شده که بیشتر یونانی و عبرانی و لاتینی هستند. در قرن 19 میلادی انگلستان امپراتوری وسیع مستعمراتی خود را تأسیس کرد که به اصطلاح آفتاب در او غروب نمی کرد. مردم اینطور یک چیز میگن، بسیار مستعمرات کلان داشتن که به همی اساس هم زبان انگلیسی را تانستن که بیشتر گسترش بدن. کسانی که زبان مادری آنها انگلیسی است تعدادشان در جهان تقریبا 330 میلیون نفر هست و 15 میلیون نفوس دیگر کشورهای جهان را زبان انگلیسی تشکیل میده که برام زبان دومی این مردم یاد میشه. همچنان 49 کشور مستعمره سابق بریتانیا که حالا استقلال خود را گرفتن همچنان زبانشان زبان رسمیشان انگلیسی هست. امروزه در سطح جهان مردم تلاش میکنه تا زبان انگلیسی را یاد بگیره و با فراگیری زبان انگلیسی من حیث زبان بین المللی شناخته شده اینا میتونن که بیشتر از مشکلات خود را مرفوع کنن و به پیشرفت های بسیار وسیع در عرصه علم و طبابت برسن. در تصویر میتونید که کشورهایی که به زبان ایندو اروپایی تکلم میکنن و شکل آبی خیره و تیره تقسیم بندیشن شما ببینین که officially or primary language کسایی که زبان انگلیسی زبان رسمیشان هست به شکل آبی تیره
استفاده شده، کسایی که زبان سکندریشان یا زبان دوم رسمیشان انگلیسی است به شکل آبی خیره‌تر، و مناطقی که آبی روشنتر یا آبی آبی داره، آبی که رنگ آب است داره یا آسمانی هست، اینا زبانی هست، کسایی هستند که انگلیسی صحبت میکنن ولی زبان رسمیشان نیست، و از مناطقی هم که خاکستری شده جاهایی هست که صحبت میکنن انگلیسی ولی مشخصا نیست. قسمت سوم زبانها زبان لاتینی است که زبان لاتینی شامل زبانهای فرانسوی، اسپانیایی و پرتغالی هست، و این زبان خانواده زبانهای اندو اروپایی هست که شامل، قبلا گفته بودم که شامل هلنیک یا زبان یونان قدیم هست، بالتیک هست، زبان آلمانی هست، زبان سلاویک هست، زبان سلاتیک هست، زبان ایتالیک هست، زبان ارمنیک هست، زبان جرمنی، جرمنیک اریک جرمنیک و زبان اریک است، که همه از این شاخه های زبان اندو اروپایی هستند که در این قسمت زبان ایتالیک که ریشه زبان لاتین هست در کشورهای مختلف مورد استفاده قرار میگیره، تغییراتی درش وجود داره، و همچنان تقسیم بندی به زبانهای پرتغالی، کاتالان، اسپانیوی، فرانسال، فرانسوی، ایتالیایی و رومانی شده. زبان رومنها که ایتالیایی سابق هستند از جمله شاخه زبانهای اندو اروپایی است که بعدا به نام زبان لاتین مسمی شده. این زبان اصلا در روم قدیم وجود داشت و نواحی تحت امپراتوری روم قدیم بیشتر به این زبان تکلم میکردند و ازش استفاده میکردند. این زبان به لهجه های محلی خود تبدیل شده و مرور زمان و که میشه از در این میان از زبانهای مردم اسپانیا، پرتغال، فرانسه و در شرق زبان مردم رومانیا و آلبانیا میتونیم یاد کنیم. قدیمی ترین آثار رومن ها متعلق به سده 6 قبل از میلاد است که ادبیات لاتین همچنان از این سده 3 میلادی آغاز شده و زبان های فرانسوی، اسپانیایی و پرتغالی که از جمله زبان های زنده امروز جهان هستند و به اثر استعمار و علل دیگر از حوزه های اهل زبان و خارج از کشورهایشان گسترش پیدا کردن، همچنان به همین دلیل از نظر گرامری نسبتاً تفاوتی پیدا کردن و وسیع شدن. کشورهای اسپانیا، پرتغال و فرانسه از جمله کشورهایی هستند که بعد از اکتشافات بزرگ جغرافیایی مستعمرات وسیعی در خود ایجاد کردند و در قاره آمریکا، آفریقا، آسیا و اقیانوسیه تانستند که زبان خود را گسترش بدن و در روی سرزمین ها فرهنگ و کلتور خود را همچنان مروج بسازند. و یکی از چیزهایی را که گفتم منتقل ساختن زبان خود بودن، یعنی در کشورهای مستعمره خود زبان خود را گسترش دادن. باید یادآور شم که کشورهایی که مستقل هستند و بنابر مجبوریت زبان استعماری خارجی ندارند و زبان رسمی ایشان را همین زبان‌ها انتخاب کردند، زبان فرانسوی هست که در 26 کشور جهان زبان رسمی ایشان هست، از جمله همین زبان‌های لاتینی هست. زبان فرانسوی هم، زبان اسپانیایی را که گفتم از جمله زبان‌های لاتینی هست، در 19 کشور جهان زبان رسمیشان هست. زبان پرتغالی در 6 کشور جهان زبان رسمیشان هست و در بعضی از کشورهای جهان همچنان این زبان‌ها زبان‌های رسمی دومشان محسوب میشه. شما میتونید در جدولی که در صفحه 157 هست در مورد زبان ها بیشتر مطالعه کنین، بیشتر بدانین که شاخه های زبان لاتینی را ذکر کرده و گفته که زبان پرتغالی در کشورهای مثل انگلوها، برازیل، تیمور شرقی و سایر کشورهای آفریقایی وجود داره. در اسپانیا هم کشورهای مثل آرژانتین و اکوادورا و السلوادورا و پیرو و پاناما و کولومبیا و چیلی و ونزوئلا و هندوراس و گواتیمالا و کیوبا و سایر کشورها را یاد کرده که زبانشان اسپانیوی هست و ذکر کرده که در کدام برزم ها و یا کدام قاره ها هستند، و زبان کشورهایی که فرانسوی هم هست اونا را هم ذکر کرده که در این میان میتونیم از چند کشور مثل موناکو که در اروپا هست، فیلیپین که در آسیا هست، آفریقای، کشورهای آفریقای مرکزی،
که در خود افریقا هست، بنین، بروندی، توگو، چاد، جیوبتی، رواندا، ساحل آج، سنگال، سیشل، کومورو، گابانو، گینه، مدغاسکر، موناکو یاد کنیم که در افریقا هستند و زبان رسمیشان فرانسوی است. موناکو البته در اروپا هست. همچنان در آمریکا، همچنان کشور کانادا، زبان رسمیشان در پهلوی که انگلیسی هست، فرانسوی همچنان هست و از زبان فرانسوی همچنان اینا استفاده میکنند. در مورد سایر زبان ها همچنان براتون صحبت می داشته باشم، اما دوست دارم بیشتر از این شماره خسته نسازم و یک کم معلومات اضافی براتون بدم. شما میتونید در این تصویر نمونی از رسم الخط زبان لاتینی را که ریشه بیشتر از زبان ها هست و در این قسمت من همچنان صحبت داشتم که فعلا ترکیب زبان ریشه اصلی زبان های فرانسوی، اسپانیایی و پرتغالی را همین زبان لاتینی تشکیل میده. شما میتونید در تصویر ببینید. یک چند سوال کنکوری کار میکنیم که در فرم های کنکور آمده. از این بخش، یک بخش خیلی سخت و خیلی مهم هست که در فرم های کنکور آمده، زبان انگلیسی که شاخه از زبان های اندو اروپایی است، زبان چند کشور است و براتون گفته بودم که زبان 49 کشور است. همچنان سوال بعدی که آمده گفته که زبان انگلیسی زبان مادری چند کشور جهان هست. زبان مادری 330 کشور، زبان 330 و تعداد 330 کشور زبان رسمیشان، زبان مادریشان انگلیسی هست. از قبل از این سوالات متعدد دیگه همچنان هست. به گونه مثال زبان فرانسوی زبان رسمی چند کشور است؟ ما براتون گفته بودیم که 26 کشور است و زبان فرانسوی از جمله زبان‌های هست که ریشه لاتینی داره. بیشتر از این شما را خسته نمی سازم شاگردای عزیز. شما را تا درس و لکچر بعد به الله پاک و منان می سپارم. امید است همیشه لکچرهای ما را دوام کنین و پیشنهاداتتان را به ما بفرستین. تا درس و بعد شما را به الله پاک و منان می سپارم. اوقات به کامتان. وقت خوب و خوش داشته باشید.